منم بیام. بیا. عقب داره پاره میشه دیگه. بای بای. بچه افتادن ما رو نگاه کنید، عقب داره پاره میشه. انقدر میخوایم بیافتیم، منتظریم تنابه پاره شه. صداش داره میاد. شاید داره به سر بدنه میخوره اونطوریه. نه شما این وسط مطب داره. من چی جبران کنم. بود.
نه اینجا بهتره. 1 2 طبیعت زیبایی. دست داره تا موقع میگم همه شوریه. خدا تجربه نظر کنم آخه تو لیوان چوبیه چای میریزن داخله. تمام اینا آخه لیوان وسایل جمع شده، صبحونه بخوریم راه بیفتیم بریم. این هم سوسیس به عنوان چاشنی. این سوسیس هایی که سوخته است یا پخته است. اوه چی شده؟ ما ولد نمی کنم وقتی چیه؟ فکر کنم برش گردونی الان اون لبه ها برگرده به چرخونی افتادی. چی شد؟ کدوم رستوران اینجوری میده؟ بکنم کافی باشه. آره برو بریم. بچه بیاین. فقط بچه چاقو حالا برش بزنیم. آخر چند بار با هم تمیزش کردیم. تمیزه اون؟ بنداز مایتابه. اینجا خوبه. از همینجا. چقدر بره به. ببین چی شد. سانس سوم اولیویه املت اسهال